وجل من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. هر کسی کار نیک انجام بدهد 10 برابر خدا به او ثواب میدهد. ولی یجی لهؤلاء ممن لا يعرف منهم هذا الامر. اون کسانی که شیعه نیستن ولو سید باشن ولو هاشمی باشن، شیعه نیستن رفتن زیدی شدن فلان شدن منکر امامت شدن، یا مثلا نه شیعه هستن نه سید هستن، برای اونا من چینی نکنم کار خیر انجام بدهد 10 برابر به اونا اجر میدهد. فرمود نه انما هذا للمؤمنین خاصه، این مخصوص اهل ایمان، مخصوص شیعیان حیدر صفدر علیه السلام. پس در این مسئله دوستان عزیز تازه فضیلت شیعه بیشتر شد. این فضیلت شیعه، چون شیعیان 10 برابر اجر میگیرن و اگر گناه کنن 1 عذاب دارن. خب و حدیث سادات کرام، اونم سادات واقعی، اگر کسی واقعا سید باشه اون 2 برابر اجر میگیرن و 2 برابر عذاب هم تازه میگیرن. خب کدامش بهتر شد؟ خب فضیلت ایمان خیلی بیشتره دیگه.